من نرگسم و اینجا کانال بوک فرمه. اگه دوست دارین که به داستانهای کوتاه گوش بدین لطفاً کانال منو سابسکرایب کنید و اونو به دوستاتونم معرفی کنید. عضو ثابت خانواده، اثر راسل بنکس. مطمئن نیستم بخواهم این داستان را درباره خودم تعریف کنم. آن هم حالا، بعد از 35 سال. ولی دیگر کم و بیش به یک قصه خانوادگی تبدیل شده و در نتیجه خیلی تغییر کرده. و از آنجا که من صرفاً شاهد این جنایت نیستم بلکه مجرم احتمالی آن هم هستم، می توانم بگویم که خیلی هم در آن دخل و تصرف شده. آدم‌هایی آن را اینجا و آنجا نقل کردند که در واقع غریبند و آن را از یکی از دخترهایم یا از داماد یا نوه‌ام شنیدند. همه آنها از تعریف کردنش لذت می‌برند چون تصویر کم و بیش خفتبار از پیرمردی که من باشم به دست می‌دهد. از قرار معلوم خار و خفیف کردن این پیرمرد هنوز هم لذت بخش است. آن هم نه فقط برای کسانی که شخصاً او را می‌شناسند. انگیزه اصلی هم در اینجا تنها روشن کردن ماجراست. حتی اگر کم و بیش ذهنیت بدی نسبت به من ایجاد کند. نه چندان نسبت به شخصیتم که بیشتر در مورد تواناییم در پیشبینی اتفاقات ناگوار و در نتیجه تواناییم در محافظت از فرزندانم. در مقابل آن اتفاقهای ناگوار در زمانی که خیلی کوچک بودند. علاوه بر این سعی می کنم این داستان را پس بگیرم و دوباره از آن خود کنم. اگر این کار به نظرتان خودخواهانه است، یادتان باشد که این داستان 35 سال به همه آدم‌های دیگر تعلق داشته است. زمستان بعد از تابستانی بود که از لوئیس جدا شدم. زنی که 14 سال پرآشوب همسرم بود. ماجرا در دهکده قدیمی زیبایی در جنوب نیو همشایر اتفاق افتاد که در آنجا در یک کالج کوچک علوم انسانی ادبیات تدریس می‌کردم. طلاق هنوز رسمی نشده بود ولی جدایی دیگر کامل شده و از واقعیت‌های برگشت ناپذیر زندگی بود. زندگی من و لوئیس و زندگی 3 دخترمان آندرا، کیتلین و ساشا که 6، 9 و 13 سال داشتند. بزرگترین دخترم ویکی که از ازدواج اولم بود آن موقع 18 سال داشت و از دست مادر و ناپدریش در کارولینای شمالی فرار کرده بود و با من زندگی می‌کرد. دانشجوی سال اول همان کالجی بود که من در آن تدریس می‌کردم و موقتاً در استودیویی که بالای گاراژ برایش ساخته بودم سکونت داشت. همه ما اتم‌های تقسیم شده‌ای بودیم که از خانواده‌های هسته‌ای کنده شده و در جستجوی هسته‌های تازه شکل گرفته جدیدی بودیم. ماه اوت بود که لوئیس را ترک کرده و 400-500 متر دورتر خانه کوچک متروکی خریده بودم که گاراژش کنارش بود. شبیه خانه سرایدار عمارت اعیانی لوئیس بود. عمارتی به مراتب بزرگتر و بسیار مجلل به سبک دوره ویکتوریا بالای تپه. بعد از رفتن من معاشرت‌های لوئیس که همیشه از من بیشتر و گسترده‌تر بود با همان شدت ادامه یافت. و حتی زیادتر هم شد. انگار حضور من سالها مانع مهمانی‌هایش بود. به خصوص آخر هفته‌ها ماشین‌ها در تمام ساعات شبانه روز با سر و صدا در راه خاکی میان کلبه من و خانه او می رفتند و می آمدند. بعضی از آن ماشین ها را که مال دوستان مشترک سابقمان بود می شناختم. بعضی هایشان هم برایم آشنا نبودند و شماره ایالت دیگری را داشتند. از نظر مالی از همدیگر مستقل بودیم. او از طریق تراست نسبتاً بزرگی که پدر بزرگ و مادر بزرگش تأسیس کرده بودند و من به واسطه شغل معلمیم. در نتیجه نفقه‌ای در کار نبود که وکلایمان سر دادن یا گرفتنش بجنگند. از آنجا که تنها دارایی مهم ما یعنی همان عمارت بزرگ ویکتوریایی با پول خانواده او خریداری شده بود، من نیمه خودم را بدون جر و بحث منتقل کردم. همیشه به نظرم می آمد پر زرق و برق و بازاری است. راستش را بگویم کمی مایه شرمندگیم بود و خوشحال بودم که از شرش خلاص شدم. در خصوص بچه‌ها قرار بر این بود که من و همسر سابقم آن موقع دیگر از نظر من همسر سابقم بود.
سرپرستی مشترک داشته باشیم. راه حلی سلیمانوار برای شکاف در بافت خانواده. در آن زمان یعنی اواخر دهه 1970 این راهی مترقی هرچند غالباً آزمایش نشده برای تقسیم مسئولیت‌های والدین در هنگام طلاق محسوب می‌شد. دخترها در طول هفته 3 روز و نیم با من و ویکی زندگی می‌کردند و 3 روز و نیم با مادرشان. یک هفته 3 شب خانه من می‌ماندند و هفته بعد 4 شب. تا از هر 14 شب 7 شبش را در خانه هر یک از والدین خوابیده باشند. قرار بود نیمی از لباسها و وسایل شخصیشان در خانه من باشد که با زور و زحمت 2 اتاق خیلی کوچک با سقف کوتاه زیر شیروانیش درآورده بودم و نیمی در خانه مادرشان که در آنجا هر کدام از بچه‌ها اتاق خواب بزرگ خودش را داشت با پنجره قدی و کمد جادار. رفت و آمد پیاده در مسیر میان 2 خانه راحت و امن بود. در روزهای جابجایی اتوبوس مدرسه صبح آنها را جلوی خانه یکی از والدین سوار و بعد از ظهر دم خانه آن یکی پیاده می‌کرد. توافق کرده بودیم که در مورد تعطیلات و مرخصی‌ها بدون برنامه قبلی رفتار کنیم. به عبارت دیگر مشکل را به تعویق انداخته بودیم. فقط می‌ماند گربه، یک راکون بزرگ و سیاه ایالت مین به اسم اسکوتر و سگ خانواده. سگ دورگه نیمه پودل سفیدی که 12 سال پیش وقتی دانشجوی دکترا بودم از پناهگاه حیوانات گم شده نجاتش داده بودیم. سگ ماده عقیم شده‌ای که معلوم نبود چرا اسمش سارج است. وقتی او را آوردیم پیش خودمان سگ بالغی بود که سنش مشخص نبود و حالا دیگر خیلی پیر بود. آرتروز داشت و چشمش به زحمت میدید و گوشش سنگین بود و عاشق همه افراد خانواده بود. ما گله او بودیم. من و لوئیس در این مورد توافق داشتیم که اسکوتر و سارج برخلاف دخترهایمان نمیتوانند خودشان را با سرپرستی مشترک سازگار کنند و در نتیجه میبایست تمام وقت در این یا آن خانه زندگی کنند. پیش دستی کردم و پیشنهاد دادم که سارج را نگه دارم. این سگ مال هیچ کدام از والدین محسوب نمیشد. بیشتر به نظر میرسید مال 3 تا دخترها باشد که خیلی هوایش را داشتند. انگار خواهری باشد که دچار معلولیت ذهنی و جسمی است. با وجود ضعف و ناتوانی، سگ خانواده بی‌نظیری بود. مهربان و آرام، کاملاً وابسته و به وضوح قدردان هر گونه محبت انسانی. اسکوتر برخلاف او تکرو بود و اغلب تمام شب بیرون توی محله دنبال جفت پرسه می‌زد. عقیم کردنش را تقریباً تا 3 سالگی پشت گوش انداخته بودیم و ظاهراً هنوز خیال می‌کرد باید همچنان بر سر الطاف ماده‌ها تا پای جان با گربه‌های نر دیگر بجنگد. هرچند دیگر توانایی لذت بردن از آن الطاف را نداشت. مدت‌ها بود که از نظر لوئیس و دخترها و خود اسکوتر او گربه من محسوب می‌شد. شاید چون سحرخیز بودم و صبح‌های زود که مثل بوکسورهای کتک خورده پشت در عقبی پیدایش می‌شد به او غذا می‌دادم و با اینکه هیچ کدام به روی خودمان نمی‌آوردیم من و او تنها مردهای خانواده بودیم. دلیل اینکه اسکوتر از خانه سرایداریم در پایین آن راه خاکی سر درآورد این نبود که اصرار داشتم پیش من باشد، بلکه کم و بیش فرض بر این بود که باید پیش من باشد. بنابر اصل تقسیم مسئولیت‌های سرپرستی به طور مساوی میان شوهر سابق و زن سابق، از آنجا که شوهر سابق را گربه انتخاب کرده بود، تصمیم بر این شد که سگ در خانه زن سابق بماند. لوئیس در این مورد اصرار داشت. بحث یا مذاکره‌ای در کار نبود. من اول دودل بودم ولی بعد کوتاه آمدم. برای لوئیس نگه داشتن سارج در خانه‌اش موضوع حیثیتی مهمی بود. حرکت کوچکی بود به نفع او که توازن را برقرار می‌کرد و بدون آن تقسیم املاک، دارایی‌های شخصی و مسئولیت‌های خانوادگی از شکل عادلانه خارج می‌شد. پیروزی کوچکی بود بر من در مبارزه‌ای که می‌توانست به مراتب ویرانگرتر باشد و هر دو مصمم بودیم از آن پرهیز کنیم و برایم اهمیتی نداشت که آن را به او واگذار کنم. به خودم گفتم مبارزه‌هایت را انتخاب کن. علاوه بر این ادعای مالکیت سارج برای لوئیس راهی نه چندان ماهرانه هرچند شاید ناخودآگاه بود برای آنکه ادعا کند دخترانمان بیشتر مال او هستند تا مال من. تا زمانی که می‌دانستم توهم است برایم مهم نبود که این مبارزه را هم به او واگذار کنم. باعث می‌شد احساس کنم بخشنده‌تر و عاقل‌تر از آنم که واقعا بودم.
آن وقت میان من و لوئیس اختلاف نظرهای زیادی بر سر واقعیت و توهم، حقیقت و دروغ وجود داشت و اغلب در مورد دلایل شکست ازدواجمان که نشانه‌های یک ازدواج شکست خورده در آن پدیدار شده بود، سردرگم بودیم. ولی ترجیح می‌دهم در اینجا وارد آن مسائل نشوم، چون این داستان ربطی به آن اختلاف نظرها و آن سردرگمی ندارد که حالا بعد از این همه سال اهمیت خود را از دست دادند. از این گذشته 10 سال است هم من هم لوئیس دوباره ازدواج کرده ایم و سعادتمندیم و بچه‌هایمان تقریبا میان سالند و خودشان بچه دارند. یکی از دخترهایمان خودش 2 بار طلاق گرفته، مثل بابایش. این قرار و مدار اوایل همانطور پیش میرفت که من و لوئیس امیدوار بودیم. بعد از آنکه ضربه روحی اولیه جدایی از بین رفت، دخترها خدا خیرشان بدهد انگار این حرکت مترونوموار را پذیرفتند. حرکت میان خانه قدیمی و آشنای خانوادگی که حالا مادرشان به تنهایی مالکش بود و اداره‌اش می‌کرد و خانه جدید خالی از ظرافتی که پدرشان آن را می‌چرخاند. با تاب و سرسره‌ای از فروشگاه سیرز، حیاط پشتی را به یک زمین بازی در حومه شهر تبدیل کردم. یادم می‌آید پاییز معتدلی بود و گرمای پاییزی طولانی شده بود و من چادر نظامی مازادی را میان افراهای کنار نهر برپا کردم و گذاشتم دخترها در شب‌های گرمی که فردایش مدرسه نداشتند آن بیرون هات‌داگ کباب کنند و روی آتش مارشمالو برشته کنند و توی کیسه خواب بخوابند. پیشتر در ماه ژوئن که می‌دانستم به زودی باید خودم به تنهایی از بچه‌ها نگهداری کنم و به کارهای خانه برسم، طوری برای نیم سال پاییز برنامه‌ریزی کرده بودم که کلاس‌ها و کنفرانس‌هایم اول صبح باشد. اینطوری می‌توانستم وقتی از اتوبوس پیاده می‌شدند در خانه منتظرشان باشم. با وجود ویکی که بالای گاراژ زندگی می‌کرد. هرچند فقط گاه گداری آنجا می‌خوابید. چون حالا دیگر در کالج یکی را برای خودش دست و پا کرده بود که در شهر آپارتمانی داشت. خانه‌ام در آن پاییز شبیه اردوی تابستانی دخترانه بود. تنها مشکل پیش بینی نشده این بود که هر وقت دخترها از خانه مادرشان به خانه من می‌آمدند، سارژ با آن پاهای آرتروزی هر طور بود بدو پشت سرشان می‌آمد. این به خودی خود مشکلی نبود. مشکل آنجا بود که وقتی دخترها بعد از 3 یا 4 شب اقامت پیش من طبق قرار قبلی به خانه مادرشان برمیگشتند، سارژ حاضر نبود دنبالشان برود. پیش من و اسکوتر میماند. روشن بود چه کسی را ترجیح میدهد. هرچند دلایلش روشن نبود. حتی نمیگذاشت قلاده‌اش را ببندیم و مثل تظاهر کننده های ضد جنگ که به خاطر ورود غیرقانونی دستگیر شده باشند پخش زمین میشد. و نمی‌توانستیم مجبورش کنیم که بایستد و راه برود. هنوز 1 ساعت از رفتن دخترها نگذشته لوئیس تلفن می‌کرد و به اصرار از من می‌خواست سگ را با ماشین به گفته او به منزل برسانم. میگفت سارژ با من زندگی می‌کنه، با من و بچه‌ها. سرپرستی سارژ پیروزی برای لوئیس بود که دنبالش نبودم. هرگز او را سگ خودم نمی‌دانستم. به نظرم سگ خانواده بود. یعنی به بچه‌ها تعلق داشت. سعی می‌کردم برای لوئیس توضیح بدهم که ظاهراً تصمیم سارژ این بوده که پیش من بماند و به او اطمینان می‌دادم که اصلاً تلاش نکردم آن سگ را به زور نگه دارم و به هیچ وجه مانع از آن نشدم که پشت سر دخترها از آن راه خاکی بالا بیاید. دقیقاً برعکس. ولی گوش لوئیس به هیچ کدام از این حرف‌ها بدهکار نبود. می‌گفت فقط اون سگ لعنتی رو برگردون. همین الان. و گوشی را می‌گذاشت. بعد از این همه سال هنوز طنین صدایش با آن لهجه خاص منطقه تایدواتر ویرجینیا توی گوشم است. آن موقع یک فورد استیشن داشتم و سارژ پیر بینوا به خاطر آرتروزش نمیتوانست خودش عقب ماشین سوار شود. در نتیجه میبایست او را با احتیاط بلند میکردم و میگذاشتم آن عقب و به خانه لوئیس که میرسیدم مجبور بودم در عقب را باز کنم و سگ را بغل بزنم و مثل پیشکش در راه ورودی خانه بگذارم. بگمانم پیشکش صلح و آشتی، هرچند به قربانی بیشتر شباهت داشت. این ماجرا هر هفته اتفاق میافتاد. با همه تلاش‌های لوئیس برای آنکه سارژ به طور ثابت مقیم خانه او باشد، سگ همیشه موفق میشد یواشکی فرار کند و درست پشت سر دخترها به در خانه‌ام میرسید. یا حتی وقتی دخترها پیش مادرشان بودند، روز به روز بیشتر خودش تنها از آن راه خاکی پایین میآمد. پس آن سگ دنبال آندرا، کیتلین و ساشا نبود. دنبال من بود. کم کم متوجه شدم که در مخیله سگیش من رهبر گله‌اش هستم و چون به لانه جدیدی نقل مکان کردم، او هم همین کار را کرده.
اگر دنبالم به آنجا نمی آمد، نه رهبر داشت نه لانه درست و حسابی. من و لوئیس هیچ جور نمی توانستیم به سارج نشان بدهیم چقدر اشتباه می کند. سارج البته اشتباه نمی کرد. او سگ بود. عاقبت تقریبا بعد از 1 ماه لوئیس دست برداشت. گرچه هرگز اعلام نکرد تسلیم شده. فقط زمانی رسید که همسر سابقم دیگر به من تلفن نمی کرد و دستور نمیداد سگ خانواده من را دم در خانه‌اش تحویل بدهم. همه، من، سارج، دخترها، فکر می‌کنم حتی خود لوئیس، خیالمان آسوده شده بود. همه کم و بیش می‌دانستیم که خطر یک جنگ بزرگ که احتمال آسیب اضافی قابل توجهی در آن وجود داشت از بیخ گوشمان گذشته. با این حال گرچه خیالم آسوده شده بود، از اینکه به تنهایی سرپرست سارج شده بودم کمی اضطراب داشتم و ذهنم مشوش بود. آن موقع این را نمی‌دانستم، ولی حالا که به گذشته فکر می‌کنم می‌بینم سارج تا وقتی منحصراً نه مال من بود نه مال لوئیس، در خانواده تازه از هم پاشیده‌مان نقش آخرین رشته پیوند باقی مانده با گذشته پیش از جدایی، گذشته خوش ما را داشت. آخرین رشته پیوند با دوران معصومیت نسبی، دورانی که همه ما، ولی به خصوص دخترها، هنوز به ثبات واحد خانواده‌مان، به ثبات گله‌مان باور داشتیم. اگر سارج فقط حاضر شده بود پشت سر دخترها با مشقتی در آن راه خاکی بالا برود و پایین بیاید، اگر حاضر شده بود سرپرستی مشترک را بپذیرد، آن وقت امکان داشت این موضوع که من همسرم را ترک کرده بودم، در نظر همه ما توافقی غیر معمول، بی دلیل، شاید حتی موقتی در محل خواب محسوب شود. و شاید برای دخترها کمی شبیه به آن بود که انگار همراه بابا در محله به اردو رفتند. آن وقت من آنقدر احساس گناه نمی کردم و لوئیس آنقدر ناراحت و عصبانی نبود. کل مسئله ترک خانه یک جورایی تعدیل می شد. بچه ها آنقدر آسیب نمی دیدند. زندگیشان آنطور که امروز فکر می کنند برای همیشه تباه نمی شد و نه من و نه لوئیس هیچ کدام به آن زودی دنبال همسر دیگری نمی رفتیم. این بار سنگینی است بر دوش سگ خانواده. می دانم. همه ما دیر یا زود ناگزیر معصومیتمان را از دست می دهیم. با این حال بیشترمان به لحاظ احساسی یا عقلانی تا دهه 3 عمر یا حتی دیرتر آمادگیش را نداریم. در نتیجه وقتی کسی آن را نابهنگام در کودکی یا نوجوانی به خاطر طلاق یا مرگ زود هنگام یکی از والدین از دست می دهد، ممکن است ذهنش تا پایان عمر درگیر آن اندوه باشد. چون نابهنگام است. به نظر می رسد غیر طبیعی، فجیع و غیر ضروری است. زخمی همیشگی و بی‌دلیل است که موجب می شود از دست دنیا عصبانی باشی و دنبال مقصر بگردی تا برای خشم بی هدفت هدف مناسبی پیدا کنی. البته هیچ کس سارج را به خاطر نپذیرفتن سرپرستی مشترک و در نتیجه از هم پاشیدن خانواده مقصر نمی دانست. به هر حال ناآگاهانه، در واقع آن موقع در آغاز فروپاشی خانواده‌مان هیچ کدام نمی‌دانستیم که برای حفظ بیخبری خود از تزلزل و حتی بی‌ثباتی خانواده تا چه حد به سارج وابسته ایم. هیچ کدام نمی‌دانستیم که او کمکمان می‌کرد تا خشم خود و نیازمان به پیدا کردن مقصر را به تعویق بیاندازیم. مقصر برای جدایی، طلاق، ویرانی کانون خانواده و معصومیت از دست رفته ایمان. هر بار که دخترها از اتوبوس مدرسه پیاده می‌شدند تا آن 3 یا 4 شب را در خانه من بگذرانند، پیدا بود که با دیدن سارج حسابی تسکین پیدا می‌کنند. با دیدن نیش تا بناگوش بازش، چشم‌های سیاه نمناکش که آب مروارید آنها را بی‌فروغ کرده بود، دم آویزان و راه رفتن بی‌دقت کجکی و آرتروزیش وقتی از ایستگاه اتوبوس تا خانه دنبالشان می‌آمد. توی حیاط یا داخل خانه هر جا که دخترها می‌نشستند، سارج تا وقتی مجبور نبود برای همراهی با آنها از پله‌های باریک زیر شیروانی بالا برود، هوشیار و مراقب کنارشان دراز می‌کشید. انگار در مقابل خطری که من و لوئیس هنوز از وجودش خبر نداشتیم از آنها محافظت می‌کرد. ویکی آنقدرها پیدایش نبود، ولی سارج به اندازه 3 دختر دیگر به او وابسته نبود. تقریباً هیچ به او محل نمی‌گذاشت. به گمانم ویکی از دید سگ عضو دیر رسیده و کمکی گله بود و با همه تلاشایی که برای جمع کردن هر 4 دخترم در یک کانون خانواده واحد انجام می‌دادم، متاسفانه باید اذعان کنم که در نظر 3 دختر کوچکتر هم همینطور بود. البته هیچ کس در این مورد چیزی نمی‌گفت، ولی حتی همان موقع در همان اوایل کار هم می‌دیدم که در ایجاد یک خانواده هسته‌ای تازه موفق نیستم.
ویکی یک رادیکال آزاد بود و متاسفانه همانطور هم ماند. وقتی بچه‌ها در مدرسه یا در خانه مادرشان بودند، سارژ اغلب تمام روز را می‌خوابید. تنها تفریحش هنگام بیداری در غیاب دخترها این بود که سوار ماشین من شود و من هر جا می‌رفتم او را با خودم می‌بردم. حتی به دفترم در کالج و وقتی می‌رفتم سر کلاس زیر میز می‌خوابید. از صبح سحر تا غروب که هوا زمستانی می‌شد و برف می‌گرفت، اگر خانه بودم و ماشینم توی راه ورودی پارک شده بود، سارژ طبق عادت برای آنکه هیچ فرصتی را برای ماشین سواری از دست ندهد، زیر ماشین می‌خزید و همانجا میان چرخ‌های عقب می‌خوابید تا من بیرون می‌آمدم. سوار که می‌شدم ماشین را روشن می‌کردم و اگر دخترها همراهم بودند، ثانیه‌ها را با صدای بلند می‌شمردم. با شمارش من 15 تا 20 ثانیه طول می‌کشید تا سارژ کنار پنجره سمت راننده پیدایش می‌شد. آن وقت پیاده می‌شدم، در عقب را باز می‌کردم و بلندش می‌کردم و می‌گذاشتمش عقب ماشین. اگر دخترها نبودند باز هم می‌شمردم، ولی توی دلم همیشه به سینه رسیده سارژ کنار در ماشین منتظر بود. الان یادم نمی‌آید می‌خواستیم کجا برویم، ولی آن دفعه هر 4 دختر با هم توی ماشین بودند. ویکی جلو روی صندلی کنار راننده، آندرا، کیتلین و ساشا عقب. یادم میآید روز بود، هرچند به خاطر کلاس‌های ویکی و ساعت‌های مدرسه دخترهای کوچکتر عجیب بود که هر 4 تایشان همزمان در طول روز توی ماشین باشند. شاید شنبه یا یک شنبه بود. شاید می‌خواستیم برای پاتیناژ به یکی از آبگیرهای محلی برویم. بعد از ظهر آفتابی و سردی بود با آسمانی صاف. این را یادم هست. و آن موقع هیچ برفی روی زمین نبود که نشانه یخبندان شدید بعد از آب شدن برف هاست که معمولاً در ژانویه اتفاق می‌افتد. میبایست 5-6 ماه بعد از جدایی طلاق باشد که تا اواسط تابستان قطعی نمیشد. دخترها 4 تایی چپیده بودند توی ماشین و مسخره بازیشان گرفته بود و با آهنگ دیسکوی مشهوری از گروه بیجیز به اسم بیشتر از یک زن همراهی میکردند. با هماهنگی کامل ادا در میآوردند و کلمات شعر را به مسخره عوض میکردند و همدیگر را به خنده میانداختند. حتی آندرا که از همه کوچکتر بود و آن موقع تازه میبایست 7 سالش شده باشد. نمیتوانم بگویم حواسم پرت شده بود، فقط خوشحال بودم. خوشحال بودم که میدیدم دخترهایم با هم وقت میگذرانند و وقتی آواز میخواندند به هر 4 تایشان میخندیدم و یکی یکی به چهره‌های شادشان نگاه میکردم که ای وقت دیدم تا 60 شمردم و هنوز دارم میشمرم. با اینکه آن همه شمرده بودم، ذهنم میان شمردن بلند کردن سارژ و گذاشتن عقب ماشین استیشن ارتباط برقرار نکرد. فقط شمردن را متوقف کردم. ماشین را گذاشتم توی دنده عقب و بنا کردم عقب از راه ورودی بیرون آمدن. صدای گرومپی آمد و ماشین تکانی خورد. دخترها از آواز خواندن دست کشیدند. هیچ کس یک کلمه هم نگفت. زدم روی ترمز، دنده را گذاشتم توی پارک و ماشین را خاموش کردم. پیشانیم را به فرمان تکیه دادم. دخترها 4 تایی شروع کردن به شیون کردن. شیونی غریزی، سوگوارانه و بسیار زنانه. صدایشان اوج گرفت و زیرتر و تقریباً اپرایی شد. انگار سالها منتظر رسیدن این لحظه بودند تا سرانجام بتوانند درد و رنج تلمبار شده یک عمر را با هم به زبان بیاورند. اتفاقی وحشتناک و کم و بیش غیر قابل باور افتاده بود. پدرشان یکی از اعضای ثابت خانواده را کشته بود. همه ما به محض آنکه صدای گرومپ را شنیدیم و آن ضربه را احساس کردیم این را فهمیدیم. ولی دخترها چیز دیگری را هم فهمیدند. آنها به طور غریزی به ارتباط میان این لحظه که سارژ زیر چرخهای ماشینم مرده بود و تصمیم من برای ترک همسرم در تابستان گذشته پی بردند. دلایل من برای آن تصمیم شکل‌های خاص درد و رنجم، سالها خفت و خاریم و این احساس که آنقدر به شیوه‌های بیشمار لطمه دیدم که اگر همسرم را ترک نکنم دیگر هرگز نمیتوانم به خودم احترام بگذارم. هیچ کدام اینها برای دخترهایم اهمیت نداشت. حتی برای ویکی که به اندازه آن 3 تای دیگر به آن خانواده هسته‌ای نیاز داشت. خانواده‌ای با پدر و مادری مهربان زیر یک سقف. به این خانواده نیاز داشت تا سالم بماند و قدم به بزرگسالی بگذارد. خودش و خواهرهایش را نگه دارد و حفظ کند. آنها را بزرگ کند و بیش از هر چیز در مقابل اتفاقهای ناگوار از آنها حمایت کند. آن شیونها سرانجام فروکش کرد و رفته رفته خاموش شد و من بارها چنان صادقانه عذرخواهی کردم که دخترها به جای آنکه بگذارند آنها را دلداری بدهم، بنا کردند مرا دلداری دادند. به من میگفتند که سارژ احتمالاً قبل از آنکه او را زیر بگیرم مرده بوده، وگرنه خیلی وقت پیش از زیر ماشین بیرون میآمد.
بعد از ماشین پیاده شدیم و جنازه سارج را لای پتوی کهنه‌ای پیچیدیم. من جنازه‌اش را برداشتم و دخترها چند تا از اسباب بازی‌های محبوب و ظرف غذایش را و رفتیم آخر حیاط پشتی و او را با وسایل مورد علاقه‌اش زیر درخت افرای قدیمی بیبرگی گذاشتیم. به دخترها گفتم همیشه می‌توانند بیایند زیر این درخت و سر قبر سارج بایستند و به یاد بیاورند که او چقدر دوستشان داشته و خودشان چقدر دوستش داشتند. تا من بروم توی گاراژ بیل و کلنگ بیاورم، دخترها کنار جنازه سارج ایستادند. انگار می‌خواستند به او بی‌حرمتی نشود. وقتی برگشتم ویکی گفت: بابا، میدونی زمین یخ زده؟ گفتم: برای همین کلنگ آوردم. ولی واقعیت این است که یادم رفته بود زمین مثل سنگ فرش سخت است و ویکی این را می‌دانست. همه آنها این را می‌دانستند. حالا دیگر واقعاً داشتم گریه می‌کردم. موج احساساتی که در سینه‌ام می‌جوشید و کم کم تمام وجودم را فرا می‌گرفت مرا گیج کرده و ترسانده بود. هرچه دخترها آرام می‌شدند و انگار بیش از پیش به کاری که باید انجام می‌شد توجه می‌کردند، من بیشتر کنترلم را از دست می‌دادم. بیل را انداختم زیر درخت افرا و شروع کردم کلنگ را به زمین کوبیدن. با خشم ضربه‌های محکمی به خاک خشک می‌زدم که مثل سنگ سخت بود. تیغه کلنگ در هوای سرد به زمین می‌خورد و دنگ دنگ صدا می‌داد و می‌جهید و برمیگشت. دخترها که از حرکات نامعقول و نفس بریده من وحشت کرده بودند عقب عقب رفتند. انگار داشتند پدرشان را در حال گرفتن انتقام جنایتی تماشا می‌کردند که شاهدش نبودند. در حال اعمال مجازاتی که برای آن جنایت خیلی سنگین بود. نگاهی به آنها انداختم و عصبانیتم باز هم بیشتر شد. پشتم را به آنها کردم تا ترس و ناخشنودیشان را نبینم و تیغه فولادی را بارها با قدرت هرچه بیشتر به زمین کوبیدم تا عاقبت از نفس افتادم و اعصاب دستهایم از آن ضربه ها به شدت به لرزه افتاد. سرانجام از حمله کردن به زمین دست کشیدم و در همان حال که ذهنم کم کم روشن میشد به یاد دخترها افتادم و آهسته برگشتم تا چیزی به آنها بگویم. چیزی که آنها را به نحوی دور هم جمع کند و ترس‌های اندوهبارشان را تخفیف بدهد. نمیدانستم چه بگویم، ولی حتما چیزی به فکرم میرسید. همیشه همینطور بود. ولی دخترها رفته بودند. به آن طرف حیاط نگاه کردم، به آن سوی تاب و سرسره‌ای که داشت زنگ میزد و به سمت خانه و هر چهارتایشان را دیدم که یکی یکی بین گاراژ و خانه ناپدید شدند. اول ویکی، بعد ساشا که دست آندرا را گرفته بود و کیتلین. چند لحظه بعد دوباره آن طرف خانه پدیدار شدند. داشتند از شیب راه خاکی به سمت خانه همسر سابقم بالا می رفتند. حالا ویکی دست آندرا را در یک دست و دست کیتلین را در دست دیگر گرفته بود و ساشا بزرگترین دختر همسر سابقم از همه جلوتر بود. همه داستان کم و بیش همین است. فقط این را هم بگویم که وقتی دخترها عاقبت از دیدرس خارج شدند، اسکوتر گربه سیاه هم سلانه از لای بوته‌های کنار نهر در انتهای حیاط بیرون آمد. احتمالاً در آنجا مشغول شکار موش‌های آبی بود. آمد و این طرف حیاط به سمت جایی که من ایستاده بودم از کنارم رد شد و پهلوی جنازه خشک شده سارج نشست. پتوی دور جنازه را باد کنار زده بود و پشم‌های انبوه سفیدش در آن سوز سرد تکان می‌خورد. چشم‌های بی‌فروغش خشک و مات بود و زبان خاکستری رنگش از دهان بازش آویزان بود. انگار در میانه خمیازه‌ای متوقف شده بود. شبیه شکار بود، شبیه حیوانی وحشی که به خاطر پوست یا گوشتش کشته شده باشد، نه یک عضو ثابت خانواده. جنازه سگ را با ماشین به مطب دامپزشکی بردم که در آنجا آن را سوزاندند و خاکسترش را در کوزه سرامیکی به خانه برگرداندم و روی پیش بخاری گذاشتم. فکر می‌کردم بهار که یخ زمین آب شد، من و دخترها خاکسترش را زیر درخت افرای کنار نهر دفن خواهیم کرد. ولی این اتفاق هرگز نیفتاد. دخترها دلشان نمی‌خواست درباره سارج صحبت کنند. دیگر به اندازه زمانی که سارج زنده بود در خانه من وقت نمی‌گذراندند. ویکی رفت تا با دوست پسرش در شهر زندگی کند. بهار که شد بقیه دخترها فقط هر 2 هفته یک بار یک شب در آخر هفته در خانه من می‌ماندند. و تابستان که به اردویی در کوههای سفید رفتند اصلاً در خانه من نماندند. و آن تابستان یک بار بیشتر آنها را ندیدم. آن هم در آخر هفته مخصوص دیدار با والدین که با ماشین به اردوی آبنکی رفتم.
کوزه خاکستر سارج را یک روز بعد از ظهر در ماه می تک و تنها توی نهر خالی کردم. سال بعد یک پست استادیاری در دانشگاه مهمی در نیوجرسی به من پیشنهاد شد و با توجه به سن و مدارج کاریم احساس کردم باید آن را بپذیرم. خانه کوچکم را در پایین راه خاکی خانه همسر سابقم فروختم. از آن به بعد دخترها هر وقت می توانستند به من و گربه پیرشان اسکوتر سر می زدند. یعنی ماهی یک آخر هفته در طول سال تحصیلی و یک هفته ای هم پیش از آن که اردوی تابستانی شروع شود.